ما گپ زدن یاد نداریم، والله گپ زدن یاد نداریم. هدفم سخنرانی پشت میز خطابه نیست. ما همیشه توسط سخنهای خود دل میشکنیم. میگه که از دهن ما برآمد گفته میریم یا ربی. اونمو از جمله رو شما شنیدین نمیگه 24 ساعت مردا 2000 کلمه گپ میزنن، زنها 8000 کلمه گپ میزنن. یک زن قارش آمد، این از این خاطر خوشتوی میگم، یک زن قارش آمد میگه ما از این خاطر 4000 8000 کلمه گپ میزنیم که شما گپ ده یک دفعه نمیفهمید. شما مردا یک دفعه گپ میگم ای بازو میگه چی چی از شما 2000 از خاطر از ما 8000 کلمه گپ است. یعنی مشکلات نه ما حسن استماع داریم، نه خوب شنیدن یاد داریم و نه هم خوب گفتن یاد داریم. از هر دو طرف مشکل. باید داشته باشیم جنگ های زیاد با یک کلمه آغاز میشه. همونطور است یا نیست دقیق متوجه باشین. خیلی از جنگ ها در میان دو فرد، در میان دو رفیق، در میان دو استاد، در میان دو اعضای خانواده از یک کلمه آغاز شده و خیلی صلح ها هم از یک کلمه آغاز شده. حالا کسایی که شوهردار هستن اگه شوهرشان برشان بگه که دوستت دارم، میگه چی گفتی؟ او را خوشینه یک دفعه میخواد باز بشنوه چی گفتی؟ دوست چی گفت؟ نشنیدیم، باز میخواد بشنوه.